درود فراوان به ملت عزیز ایران. امیدوارم که هر جای دنیا هستین خوب و سلامت باشین و همیشه شاد باشین در زندگی. امیدوارم که دست خداوند با تک تک شما یاران عزیز ایرانی باشه. برنامه دیگر آغاز میکنیم به کارگردانی آقای یاسر عزیزم. دستش در نکنه، خسته نباشه. به هر حال هفته دیگر شد، ما اومدیم در خدمت شما عزیزان. امیدوارم که چاییتون برا باشه، به نشستی ما رو نگاه میکنین. بذار برنامه رو با دعای آغاز بکنم بیام خدمتتون. خداوند عزیزم، شکرگزار و سپاسگزارم برای این وقتی که به من دادی. خداوند از تو میطلبم ای روی پاک مسیح خداوندم، برنامه من هدایت و حمایت بکن، به تحت پوشش خودت قرار بده ای خداوندم. خداوند از تو میطلبم در نام پرقدس پرقدوس دی خداوند، پر از محبت و پر از فیض دی خداوند. دلها را آماده بکن برای شنیدن کلام توی خداوند و تو آبیاری بکن تا کلامی که میشنوند ای خداوند ثمره به بار آورد. شکر میکنم به بقیه وقت ما رو به دستای قدوس تو میسپرم ای خداوند. وقت ما رو مبارک بکن به نام عیسی مسیح، آمین. خب عزیزان، ببخشید سرماخوردگیه دیگه. این روزا بارون، ما بعد از 21 ساله که من اینجا هستم اینقدر بارون ندیدم. واقعا 21 سال من هستم یا بارون نمیاد. الان که بارندگی بیش از حد، خیلی رانش زمین داشتیم، خیلی آب گرفتگی داشتیم و بعد ما هم خیلی سرماخوردگی داریم که خودمونم جز به اون سرماخوردگی هستیم. ببخشید ما. بذار شعر منم بخونم که بتونم برنامه رو بعد از شعر آغاز بکنم. میگه عیسی مسیح تو خدایی، میگه تو خدایی، تو خداوند جهانی، تو چنینی و تو چنانی، تو خدای از سمایی، تو پر از فیض و صفایی، تو خدای پرجلالی، تو خداوند زمین و زمانی، تو خدایی، تو خداوند، تو پر از رحمت و عشق و با صفایی. چی بگویم که همه چیزی این جهان و کهکشانی، تو خداوند جلال آسمانی، تو خداوند، تو خدای بی نهایت با صفایی. حقیقتا جلال با نام عیسی خداوند که امیدوارم خوشتون اومده باشه. اینم شعر این هفته ما. میریم مطلب آز شروع میکنیم. ببینین شما ایرانی های عزیزم، آدم اینجا توی غریبه، توی کشور غریبه هست، احساس میکنه که اصلا هرچی هم باشه وطن آدم نیست. اینجا هرچی باشه وطن آدم نیست، وطن آدم یه چیز دیگه است. جایی که به دنیا اومدی، جایی که نفس کشیدی، جایی که بزرگ شدی، جایی که همه چیزو حس کردی، سرما و گرما و گرفتاری ها و خوشی و همه چی رو حس کردی. هر کس به وطن خودش نیازمنده و میخواد که در وطن خودش زندگی بکنه. زندگی معمولا باید یک هدفی داشته باشه. زندگی که هدف نداشته باشه زندگی نیست. هر چیزی باید یک هدفی داشته باشه. شما بیزنس میزنین باید یک هدفی داشته باشین. شما یک کار ازدواج میکنین باید هدفی داشته باشین در این ازدواج. شما میرین ماشین میخرین برای یک هدفی این ماشینی میخرین. هر کاری باید در زندگی بکنی باید هدفی داشته باشی. بی هدف زندگی کردن یعنی اینکه مثلا تو اصلا عمر تو از بین بردن و از هیچ احساسی نداشتن و اصلا هیچی نفهمیدن و هیچی. ایران ما الان یه جوری شده که مردم هدفمند زندگی نمی کنن. واقعا هیچ هدفی در این 40 سال ملت ایران ندارن. فقط روز بگذرونن، وقت بگذرونن، موقعیتی بگذره، همین دیگه. هدفی توش نیست که آقا من این زندگی
بالاخره رفتم درس خوندم، لیسانس گرفتم، دکترا گرفتم، یا رفتم کاسبی کردم، نمیدونم کاسب بازار شدم، یا رفتم نمیدونم تو روانشناسی مثلا استاد شدم، هر چی. بالاخره یک هدفی باید آدم داشته باشه، نه اینکه الکی امروز مثلا این کارو میکنم یا یک وقت این کارو انجام میدم که بتونم مثلا زندگیم فقط بگذره. اون ارزش نداره. دولت جمهوری اسلامی هم هدف داره برای خودش. هدفش نابودی ایرانه. هدفش اینه که اسلامو به قول خودش صادر بکنه. همین پریروز که آقای بشار اسد اومد، شما نگاه بکنیم با رهبر ایران صحبت کرد، ببین چقدر پول دزدید. اگه کارگردان عزیز ما، منم ساکت میمونم، فا اون فیلم ببینیم ببین چی شده. این جدیدترین هدیه دست و دلبازانه حکومت تهران به بشار اسده که برای مردم ایران 411 میلیون یورو بالغ بر 6 تریلیون تومان آب می‌خورد. تهران از سال 2012 سالانه 6 میلیارد دلار برای بقای حکومت بشار اسد هزینه کرده و حداقل 16 میلیارد دلار برای حمایت از بقیه شرکاش توی سوریه، عراق و یمن. 20 تریلیون تومان یعنی 1-2 با 13 تا 0 ناقابل جلوش. با این هزینه‌ها چه کار میشه کرد؟ میشه 50 بار همه خونه های تخریب شده زلزله کرمانشاه رو از نو ساخت؟ 65 برابر همه مدارس کپری بلوچستان مدرسه مدرن ضد زلزله بنا کرد؟ 7 بار مشکل آب و ریزگردای مردم خوزستان رو برای همیشه برطرف کرد؟ برای 4 سال پیاپی بین همه ایرانی ها گوشت مجانی با کیفیت توزیع کرد؟ یا اینکه 10 تا برج خلیفه توی ایران بنا کرد؟ خب دیدین، هر کشوری برای خودش یه هدفی داره. این بشار اسد هدفش چیه که بیاد ایرانو بچاپه و برای کشور خودش ببره. حتی کشوری که جنگ زده است، داره داغون میشه، همه به جون هم افتادن، 5 میلیون آدمش بیرون رفته، بشار اسد اومده که از خامنه ای از ایران پول بگیره و کلی هم میگه پول گرفته رفته، همه هم نقد روی پلت گذاشتن، با هواپیمایی که اومده بود با اون هواپیما بردن. شما نگاه بکنی این فیلم الان بهتون نشون میده چقدر، ببین بدبختایی که زلزله زدن تو کرمانشاه الان نشستن، تو عام نشستن، حتی تو اون کانتکس ها برق نداره، برقاشون رو قطع میکنن. شما نگاه بکنین این پولا رو برای زلزله زده ها که خونه دارن درست نمیکنن، بعدا میخوان دوبی بعد از این بشار اسد الان کمک کردن، یک طرف خانه سازی در سوریه 30,000 تا میخوان بکنن، یک طرف میخوان 200,000 تا خونه برای فلسطینی ها درست بکنن. هدف جمهوری اسلامی اینه که ایران بچاپه بده به کشورهای دیگه. بس یک هدفی داره اومده حکومت داره میکنه. ما در زندگی ما هدف ما چیه؟ یعنی هیچ هدفی نداریم؟ میخوایم فقط بشینیم نظارگر باشیم که ایران ما رو بچاپن برن، برای مردم فلسطین خونه بسازن، ولی برای زلزله زدگان ما در ایران همه در آب زندگی بکنن، بمیرن، خیلیشون مردن از این رطوبت و از این جایی که زندگی میکنن، خیلیشون مردن. ما الان ملت ایران چه هدفی داریم؟ هدف ما اینه که انقلابی بکنیم، هدف ما اینه که زندگی بهتری داشته باشیم، مثل کشورهای دیگه باشیم، یا اینکه نه باید بشینیم فقط نظارگر این باشیم که روز به روز کشور ما نابود بشه، پولای ما دزدیده بشه، خودمونم روز به روز یا میمیریم یا کار نداریم یا در بدبختی داریم زندگی میکنیم. یعنی میخوایم این باشیم؟ چرا ما اینقدر بی تفاوت شدیم؟ چرا اینقدر بی خیال شدیم برای نسبت به همه چیز؟ اپوزیسیون خارج از کشور که اصلا خابیده کلن. یک نفر در این 40 سال یک گروه یا تمام این گروه ها یک تفاهم‌نامه‌ای با هم نمی‌نویسن که بیان با هم بشینن اتحادی به خرج بدن که بگن آقا ما فعلا برای سرنگونی رژیم
میایم با هم اتحاد میکنیم که بتونیم آینده کشور ایران رو درست بکنیم. همشون خوابیدن، یعنی کسی نیست که بیاد آمریکا هم نگاه میکنه ببینه با آیا اپوزیسیونی هست که بیاد بگه مثل ونزوئلا، مثل اون خوان گوایدو بگه که آقا من هستم رئیس جمهور، اینا هم به تاییدش بکنن. امریکا هم نگاه میکنه، کشور دیگر نگاه میکنه، کسی نیست که بیاد اعلام بکنه آقا من هستم رهبریت فعلا موقت و انجام میدم تا کشور من آزاد بشه، تا این رژیم رو سرنگون بکنیم. هیچ کدوم ما نیستیم. یعنی اپوزیسیون خارج از کشورم هدفی نداره برای خودش. الان اپوزیسیون در ایران خود جمهوری اسلامی به وجود آورده که هم مخالفت صحبت میکنن، هم بتونن که رژیم داشته باشن، هم بتونن یه چیزای مثلا کوچیکی، نفع کوچیکی به این ملت برسه. فعلا بازی های 40 سال این حکومت هنوز ما ملت ایران نشناختیم. 40 سال دارن با ما بازی میکنن، با روح روان ما بازی میکنن، ولی ما نشناختیم این حکومتو. هر روز منتظریم، من نمیدونم دستی از غیب بیاد ما رو نجات بده. منتظر اینیم که وایسیم دستی از غیب بیاد بگی که آقا ملت ایران نجات پیدا کردیم، بیا حکومتت عوض شده، تموم شده. نمیشه همچی چیزی. اولین چیز بایستی من هدف در زندگی داشته باشم. حکومتی که بلا سزا سر من میاره بایستی خودم اینقدر باهوش باشم که بتونم این حداقل بتونم این اینایی که نمیتونم عوض بکنم، لاقل بتونم اینا رو وادار بکنم که اون چیزی که خواست ملت باید انجام بدن. میگن که آقا اینا سرکوبگرن. وقتی تمام ملت یه قدم تا پیروزی بیایم بیرون، میلیون‌ها آدم بیایم بیرون، اونا سر تعظیم فرود میارن در مقابل خواسته های ملت، مجبورن سر تعظیم فرود بیارن. تمام دنیا دارن صحبت اینی میکنن که ایران اپوزیسیونی نداره که بیاد بگه آقا من رئیس جمهور موقت میشم، من رهبریت موقت این ملت به دست میگیرم، مثل ونزوئلا که اون پسر گرفته خوان. هیچ کس، همه خوابیده، همه خود اپوزیسیون اینجا باور بگو منتظر معجزه است. همه حرف خیلی خوب دارن ولی عمل فایده نه. مثلا همین ققنوس که انجام داده، تمام اینایی که علمیان، همه دانشمندن، خیلی عالیه. یعنی ما آدمایی داریم حقیقتا دانشمندن، آدمایی داریم که خیلی باسوادن، میتونن تحول عظیم در ایران ایجاد بکنن، ولی در آینده‌ای که این رژیم نباشه، این رژیم افتاده باشه، ما فعلا یک کسی رو احتیاج داریم که بیاد بگه که آقا من گورو یا من آدم موقتا رهبریت این اپوزیسیون رو به دست میگیرم که برم ایران رژیمش رو عوض بکنیم. ملت شما هم طرفدار ما باشین، شما هم بیاییم، ما پشتبان شماییم، از نظر سیاسی میریم با تمام کشورها، با تمام دولتها صحبت میکنیم که بتونیم این رژیم بندازیم. نه، هیچ کسی نیست، کسی ما نداریم اینجا، همه حرف میزنن. اینم پروژه علمی و فلان اینا رو درست کرده، اینم عالیه، یعنی حقیقتا عالیه، ولی حالا به درد ما نمیخوره. بعد از اینکه رژیم عوض بشه، بله واقعا به درد ایران میخوره، چون نه سیاسی هستن، نه هیچی علمی پزشکی و نمیدونم تکنولوژی این چیزها هستن دیگه. خب باش، عالیه، خیلی ما داریم، خیلی ما داریم، تو خود ایران هم داریم، خیلی آدم های دانشمند باسواد توی ایران هم داریم. تمام گفتن من اینه که
اینجا کسی بلند نمیشه که دولت‌های خارجی روی اون حساب باز بکنن. خب رژیم ایران هم از خدا خواسته وقتی میبینه اپوزیسیون ضعیفی داره میز که تو خارج از کشور هیچ کاری نمیکنه، خب اونم سوء استفاده میکنه، خودش اپوزیسیون میسه آقای احمدی‌نژاد درست میکنه. برای آقای احمدی‌نژاد یکی از اپوزیسیون مخالف جمهوری اسلامی شده الان. در زمان که رئیس جمهور بود 80 میلیارد دلار یا 800 میلیارد دلار دزدیده شده، تمام دولت خوردن. اینه مسئله که ما هدفی نداریم برای زندگی ما، هدفی نداریم برای کشور ما، هدفی نداریم برای حکومت ما، بی هدفیم. عوضی که یه ذره فکر بکنیم، یه ذره با هم هدفمند زندگی بکنیم نیست. از اون طرف بشار اسد میاد پول ما رو میدزده میره، از اون طرف حزب الله لبنان میاد پول ما رو میزنه میبره، از اون طرف فلسطینیا میان میبرن، از اون طرف یمنیا میان میبرن، از اون طرف ونزوئلا اون مرد مادورو میاد کلی پولا رو میبره. خودشون تو ونزوئلا نفت دارن، کلی هم نفت دارن، اونا کلی هم ثروت دارن، منتها اینقدر دزدن مافیایی دارن کار میکنن، ملتی ونزوئلا بدبخت و بیچارن، توی ظرف و آشغالا دارن غذا میخورن. ما به ونزوئلا رسیدیم، مردم توی ظرف و آشغالا دارن غذا پیدا میکنن میخورن. من نمیدونم، من نه سیاسی هستم نه تکلیف برای ملت تعیین میکنم، ولی اینکه اینایی که دم از سیاست میزنن، دم از این همه دانایی میزنن که آقا ما حکومت بیفته چنین و چنان میکنیم، الان موقع اومدن جلوه، الان موقع صحبت کردن رهبریته. یعنی تمام این اپوزیسیون ها، تمام این گروه های سیاسی، ما یک نفر نداریم که بگه آقا من هستم که دولت های دیگر هم مورد تایید بزنم به اون. الان پادشاهی باشه، جمهوری باشه، نمیدونم هر چی باشه، فعلا تعیین کننده نیست که تو الان جمهوری باید ببری یا پادشاهی ببری یا سوسیالیستی ببری یا کمونیستی ببری، الان که معلوم نیست، تعیین کننده نیست که، تا موقعی که رژیم بیفته اون موقع تعیین کننده است. رژیم ایران هم که هیچ وقت کمرش خم نمیشه به این که به ملت ایران باج بده، بگی که آقا بیاین الان یه رفراندوم بکنیم، اون چیزی که خاص شما هست بکنیم. نه، اون رهبر اون بالا نشسته، همه اونا زیر دستی هستن. مثلا مؤسساتی مثل مستضعفان، مؤسسه این چیه، گروه مستضعفان مثلا، یا امام رضا است، یا نمیدونم خیلی کمپانی های دیگه، هیچ کدوم ما یک دلار مالیات به دولت ایران نمیدن، همهشون از مالیات معافن. دولتی که مالیات نگیری چجوری بایستی کشور خودش پیش ببره؟ درست نفت داریم، ولی خب یه روز نفت تموم میشه. فقط نفت نیست که، تمام کشورهای دنیا از مالیات میگیرن، از مالیات تا برای ملت خدمت بکنن، تا برای کشورشون خدمت بکنن، جاده سازی بکنن، اتوبان باز بکنن، نمیدونم چیزهای تفریحی جنگلی باز بکنن برای مردم، رفاهی باز بکنن. بالاخره مالیات یک رکن اصلی حکومته که تمام کلی مؤسساتی هستن که زیر نظر رهبریتن که هیچ کدومش هم مالیات نمیدن. تو خود ایران هم دارن دادفریاد میکنن، ولی کی مال میکنه؟ کی اصلا به فکرش هست؟ کی اصلا کر میکنه این چیزا رو؟ هیچ کس نیست. از امروز میتونیم بیایم حتی برای زندگی خودمون با هدف زندگی بکنیم. هموطن من، امروز بیا برای زندگی خودت هدف داشته باش.
اینقدر فحشا و بیتفاوتی و بیخیالی و دزدی و غالطاقگیری در ایران مد شده، همه بیخیالن. حتی برای زندگی خودشون بیخیالن. همه میبینن در بدبختی دارن زندگی میکنن، همه میبینن که در گرفتاری، در بیکاری، در نمیدونم خیلی چیزهای دیگه که ملتهای دیگه، کشورهای دیگه دارن، ما ایرانی ها محرومیم از آن. بنده روزی که مسیحی شدم یک هدفی برای خودم دارم و میدونم هدفم چیه، که مسیر رو جلال بدم و عیسی مسیر رو به همه بشناسونم. این زندگی هدفمنده. همینجوری که زندگیمو پیش میبرم با آرامش خداوند، هدفم من اینه که مسیحیت مردم بشناسن و درونشون عوض بشه. و من هدفم میدونم کجا میرم، برای اینکه میدونم به کسی ایمان آوردم که بعد از این 70 سال، 60 سال، 80 سال، هر چقدر خداوند به من عمر بده، بعد از اون میدونم کجا میرم. هدفم که به اون بهشت خدا برسم. و نه اینکه فقط خداوند چون منو اینجا به دنیا آورده گفته اینجا زندگی بکن، فقط هدفم اینجا باشه، فکرم فقط بالا باشه. درست فکرم بالاست، ولی اینجا هم دارم زندگی میکنم، با هدف دارم زندگی میکنم. ما رویای ما نمیدونم چیه، یعنی ملت ایران هیچ رویایی نداره؟ 100% رویا داره ملت ایران. رویاش اینه که یه زندگی خوب داشته باشه مثل کشورهای دیگه. وقتی رژیمی دینی سرکاره که هر روز بر تمام دنیا داره حمله میکنه، هر روز پرچم امریکا رو آتش میزنه، هر روز نمیدونم پرچم اسرائیل رو آتش میزنه، میخواد اسرائیل محو بکنه از جغرافیای جهان، هدفش اینه، هدفش اینه که اصلا ایران رو نابود بکنه فقط به خاطری که اسلام رو صادر بکنه. و کسی هم برای اسلام تنگ خورد نمیکنه که پولی که اینا میدن اونا علیکی میگن بله بله اسلام، آره آره آره، در صورتی که اگه یاسر جان من آماده باشی یه دونه سرود بشنویم برگردیم به شما. I'm
مسیحا کیستی تو؟ کس برایت میکنن جانها فدا، دل به دریا میزنندت بی صدا، مردان خدا کیستی تو؟ ای کاش من هم قطره ذره از تو بودم، با تو بودم. ای عشق این تو هستی؟ آن تو بودی کان مسیحا گفت با آن میتوان روح‌ها را جا به جا کرد، دردها را بی صدا کرد، مردگان را زنده اما جان فدای بر رها کرد. چیستان؟ عشق است یا ایمان؟ نمیدانم نمیدانم، فقط من خوب میدانم که بی تو مرده ایمانم، چو طفلی گیج و حیرانم. میدانم خوب میدانم، عمل بی عشق نتوانم. با من باش مسیحا، با من باش، تا زنم با عشق و ایمان نقشی از مهرت بدین سان، بر ستون ملک هستی، بر نهاد ظلم و بستی. با من باش مسیحا، با من باش. جای دنیا که هستین دلتون شاد باشه و زندگی به کامتون باشه. بله میگفتیم که زندگی باید هدفمند باشه، زندگی باید هدف داشته باشه، هر انسانی باید در زندگی یک هدفی داشته باشه. جمهوری اسلامی هم یک هدفی داره، 40 سال بی هدف ننشسته اونجا. بس ما ملت ایران باید یک هدفی داشته باشیم، اگه میخواییم برای آزادی زندگی ما، اگه میخواییم برای بهتر زندگی کردن باشه، باید هدف داشته باشیم. نه امروز بگو عشق هست فعلا بره تا روز دیگه بیاد بینیم چی خبره، نه اینجوری نیست. همه ای ما باید زندگی هدفمند داشته باشیم. امیدوارم که اون روزی بشه که ملت ایران به خودش بیاد و واقعا زندگی هدفمند داشته باشه. امروز میخوام از آخرین سخنان عیسی مسیح در یوحنا 14 براتون صحبت بکنم که عیسی مسیح آخرین سخنانش بود که اون موقعی که دیگه آخر دیگه بعد اومدن دیگه گرفتن اینو. میگه عیسی مسیح میگه خاطرتان آسوده باشد،
شما که به خدا ایمان دارید به من نیز ایمان داشته باشید. نزد پدر من خدا میگه جا بسیار است. همون که اول گفتم بنده یک هدفی دارم، وقتی به مسیح ایمان میارم، چون عیسی مسیح وقتی قولی که داد، وقتی به من گفت که من همین الان که داریم میخونیم، نزد پدر من جا بسیار است، من میروم تا آن جا را برای شما آماده کنم، پس من ایمان دارم که بعد از این دنیا رو ترک گفتم میرم جایی که خداوند برای من آماده کرده، یعنی یک سره بلیت بهشت میگیرم. اگه بخوایم با عیسی مسیح را بریم دیگه، تو قضاوت الهی نمیرین دیگه، تو دادگاه الهی دادگاهی نمیشین. وقتی همه چیز آماده شد، باز خام گشت و شما را خواهم برد، که این روزهای آخر، وقتی روزهای آخر بشه، زمان که آخر برسه، عیسی مسیح باز خواهد گشت و ماها رو میبره. خیلی ها در زنده بودن ربوده میشن، میرن با آسمان، مرده ها حتی زنده میشن. تا جایی که من هستم شما نیز باشید. جایی که عیسی مسیح هست، بدونین که اونجا بهترین جاست، بدونین که اونجا خوشبخترینین. در اون دنیا دیگه این چیزهایی که اینجا داریم، کرای خونه و بدن من هر روز مریض میشه، هی سرما میخورم، اینا دیگه وجود نداره. اونجا گرفتاری کار نداری، گرفتاری نمیدونم دیپلم و دکترا بگیری نداری. کسایی که 8 میلیون آدم که مردن در امریکا و زنده شدن، بعد از مرگ تجربه هایی که دارن میگن، میگن ما رفتیم اون دنیا، دیدیم دنیا رو چجوری بود، از راه دور بعضی ها رو به جهنم هم دیدن، خداوند جهنم هم به اونا نشون داد، بهشت هم به اونا نشون داد، ولی چون میگه موقع نبود برگرد، ولی از این به بعد برو هم خوب زندگی بکن، درست زندگی بکن، هم برو معرفی بکن که عیسی مسیح کیست، تا مردم نجات پیدا بکنن. ببین این از ضعف خداوند نیست که به من و تو فرصت میده، خداوند به من و تو فرصت میده تا ما نجات پیدا بکنیم. این ضعف خداوند نیست، خداوند دلش به حال من و تو میسوزه، نمیخواد ما به جهنم بریم، نمیخواد ما زندگیمون نابود بشه، بلکه میخواد ما بریم پیش خودش و اون بهشتی خودش برای همه انسان‌ها درست کرده، ما رو ببره پیش خودش. خیلی ها میگن نه خیلی، خداوند چرا مثلا زمین و زمان همه رو به هم نمیزنه، چرا آخر زمان نمیشه؟ برای اینکه خداوند داره به من و تو فرصت میده که ما نجات پیدا بکنیم. اگر غیر از این بود به طور واضح به شما میگفتم. شما میدانید من کجا میروم و میدانید چگونه به آنجا بیایید. به شاگرداش داشت میگفت، چون 3 سال با این شاگردا قدم زد، 3 سال تعلیم داد به اینا، به شاگردا معجزه خداوند عیسی مسیح رو دیدن. توما گفت نه نمیدانیم، ما اصلا خبر نداریم شما کجا میروید، پس چطور میتوانید راه را پیدا کنید؟ 3 سال با عیسی مسیح قدم زدن و صحبتش تک تکش گوش دادن، هر روز تعلیم دیدن. باز میگه توما میگه ما نمیدانیم اصلا به کجا میروین. عیسی به او فرمود را منم، زندگی منم، من هیچ کسی نمیتواند به خدا برسد مگر به وسیله من. بس میگه عیسی فرموده را منم، زندگی منم، هیچ کس نمیتواند به خدا برسد مگر به وسیله من. یعنی من و تو باید به عیسی مسیح ایمان بیاریم و از راه عیسی مسیح به خدای پدر برسیم. هزارون بار گفتم وقتی من
خواب دیدم که مردم، رفتم اون دنیا و توی حکم خداوند همه مونده بودن در دادگاه الهی که نوبتشون برسه. وقتی نوبت من رسید، خداوند در نور کامل روی تخت سلطنتش نشسته بود. من خدا رو نمی دیدم، فقط نور می دیدم. در اون لحظه بود که نوبت به من رسید، خدا گناهان من وقتی ریخت به من نشون داد، یک لیوان برداشت، خون عیسی مسیح رو ریخت روی گناهان من، گفت تو به خون عیسی مسیح گناهانت شسته شد. امروز من و تو هموطن احتیاج داریم به عیسی مسیح که خون عیسی مسیح گناهای ما رو پاک کنه. و عیسی مسیح میگه راه منم، زندگی منم، هیچ کس به خدای پدر نمیرسد به غیر از طرف من، یعنی به من ایمان بیاره تا بتونه از طریق من به خدای پدر برسه. اگر میدانستین من کیستم، آنگاه میدانستید پدرم کیست. اگر من میگم میشناختیم، بعد از این 3 سالی که شما تعلیم دادم، این همه معجزه از من دیدین، این همه اعمال دیدین، رفتار دیدین مال عیسی مسیح رو، میگه اگر من میشناختیم پدر منم میشناختیم. اما از حال به بعد او را میشناسید و او را دیدید. میگه اما از حال به بعد او را میشناسید و او را دیدید. عیسی مسیح میگه، وقتی بالا میگه را منم، زندگی منم، هیچ کس نمیتونه به پدر برسه بغیر از طریق من، پایین میگه که اگر منو بشناسین پدرمو شناختین و اگر منو دیدین پدرو دیدین. جسم عیسی مسیح خدا نبود، ولی رویی که در عیسی مسیح بود خدا بود. به خاطر همون میگن عیسی مسیح خداوندگار است. جسم عیسی مسیح کسی نمیگه، جسم انسانی پیدا کرده بود، هم 100% انسان بود هم 100% خدا. فیلیپ گفت آقا خدای پدر را به ما نشان دهید که همین برای ما کافی است. عیسی مسیح داره بهش میگه که من دیدی، پدر دیدی. باز فیلیپ میگه که خدای پدر به ما نشان بده، این برای ما کافی است. میگم که ما وقتی تعلیمم داریم میبینیم، همینجوری فقط گوش ما میشنوه، ولی فکر ما جای دیگه است. اون شاگردانم 3 سال با عیسی مسیح قدم زدن، دیدن که عیسی مسیح مرده رو زنده کرد، دیدن که کور مادرزاد رو بینا کرد، بهش چشم داد، دیدن که مفلوج 30 ساله رو شفا داد. این همه معجزه از عیسی مسیح دیدن، مرده 4 روزه رو از قبر بلند کرد و زنده کرد، همه اینا رو دیدن. با این وضع میگن که خدای پدر رو به ما نشان بده، همین برای ما کافی است. عیسی جواب داد فیلیپ، آیا بعد از تمام این مدتی که با شما بودم هنوز هم نمیدانی من کیستم؟ میگه این همه کار از من دیدی، این همه معجزه دیدی، این همه تعلیم دیدی، باز نمیدونی من کی هستم؟ بازم از من داری میپرسی؟ بابا مرده 4 روزه مرده بود زنده کرد، گفت الازر بیا بیرون، اومد بیرون. کوری که چشم در حدقل نداشت برایش چشم گذاشت با گل. چون ما از خاکیم، خداوندم از خاک آب دهان به خاک انداخت، خاک برداشت گذاشت تو چشمش، چشم براش به وجود آورد. چون ما از خاکیم، چون خدا ما را از خاک درست کرد.
گفت هر که مرا بیند خدای پدر را دیده است. عیسی مسیح میگه پس دیگر چرا میخوایی او را ببینی؟ داره به از این سوال میکنه، میگه هر که منو دیده پدر را دیده، چرا میخوای دیگه دوباره اونو ببینی؟ آیا ایمان نداری که من در خدای پدر هستم و او در من است؟ میگه بعد از همه این چیزها دیدی باز ایمان نداری که من در خود پدرم، پدر در منه؟ یعنی من همونی هستم که باید میخوای ببینی؟ سخنانی که میگویم از خودم نیست، بلکه از پدر من خداست که در من زندگی میکند. همون روی خدا که در عیسی مسیح زندگی میکرد، روی خدا بود که همه مسلمان هم دارن، روح الله. به عیسی مسیح میگن عیسی روح الله است، یعنی روی خداست. هرچی هم الله، ما کاری به او الله بت نداریم. ایرانیایی که میگن الله یعنی منظورشون به خداست. و اوست که این کارها را میکند. فقط ایمان داشته باش که من در خدای پدر هستم و او در من است. ایمان داشته باشین که عیسی مسیح خداوندگار بود، روی خدا بود در عیسی مسیح. هر چیزی که پدر میدانست پسرم میدانست، چون پسر بود برای اینکه پدر زمینی نداشت، چون از روی خدا دمیده بود بر رحم مریم. وگرنه به خاطر این معجزات بزرگی از من دیده‌ای به من ایمان آور. این همه میگه معجزه از من دیدی باز ایمان نداری؟ ایمان بیارین. واقعا ما مردم بعضی موقع الان مثلا میگیم که آقا عیسی مسیح اینجوریه، میگه که الان یه معجزه به من نشون بده. میخواد خدا اینی و موقع عیسی مسیح خاخاما میومدن، این همه معجزه از عیسی مسیح میدیدن، باز میومدن به عیسی مسیح میرسیدن، میگفتن حالا یه دونه معجزه برای ما نشون بده ببینیم، ما ایمان بیاریم که تو مسیح خداوندی. این همه میدیدن کور بینا شده، شل خرامان شده، داره راه میده، مرده زنده شده، به خودشون دیدن اینا رو. چون غرور بیش از حد اجازه نمیده، به خصوص شیطان در غرور ما عمل میکنه و اینقدر ما رو غرورمند میکنه که ما اصلا هیچ چی رو قبول نکنیم. این که میگویم این حقیقت است، هر که به من ایمان بیاورد، عیسی مسیح میگه این که میگویم این حقیقت است، هر که به من ایمان بیاورد میتواند همان معجزات را بکند که من کردم، حتی بزرگتر از اینا نیز بکند. کسی به عیسی مسیح ایمان میاره، عیسی مسیح فرمود که تو میتونی مثل خودم معجزه بکنی، دعا بکنی، مرده را زنده بکنی، شل و خرامان بکنی. بزرگتر از من، عیسی مسیح میگه او کسی که به من ایمان میاره بزرگتر از من میتونه معجزه بکنه. فقط ایمان و اعتماد لازمه. وقتی به عیسی مسیح ایمان میاری، وقتی دعا میکنی برای یه مریض، دست میذاری روی مریض، ایمان داشته باش که دعای تو رو خدا شنیده، چون تو فرزند خدایی. خدا این اجازه رو برات صادر کرده که تو به نام عیسی مسیح دعا بکنی و مرده زنده شه. دعا بکنی سرطان از هر کس بره بیرون. چون در نام مسیح قدرتی بیش از حده. آن کسی که مرده ها رو زنده کرد، آن کسی که به من و تو جان و حیات داد. میگه بزرگتر از من میتونی معجزه بکنی. ایمان داشته باش. چون من نزد پدرم باز میگردم، شما میتوانی با بردن نام من هر چیزی از خدا درخواست کنید. آن چیزی که به
نفع توی خداوند 100% انجام میده. این اینکه میگه که من دعا میکنم مثلا نمیشه، یه گنجش که یه خانه درست کرده بود، بعد خیلی هم زحمت کشی بود، بعد اومد بچه هاشو تو اون خونه به دنیا آورد، تازه داشت جون میگیره، بچه هاش داشتن جون میگرفتن، بادی وزید شدید تمام لانش رو خراب کرد. گفت خدایا من تا الان بی خونه بودم، الان رفتم خونه برام درست کردم، بچه هامو اینجا بزرگ کردم، تو باد فرستادی که تمام خونه منو خراب بکنه. خدا گفت که من خونه تو خراب نکردم، من جان تو نجات دادم. چون ماری داشت می اومد بالا که هم تو رو بکشه هم بچه هاتو بگیره. من به خاطر همون طوفان گفتم که خانه تو خراب بکنه که تو جان تو نجات بدم. عیسی مسیح اومده که من تو از اون مرگ ابدی نجات بده. عیسی مسیح اومده جان خودش داد که من و تو نجات پیدا بکنیم. من و تو دیگه برای گناهان نریم بالا حکم بشیم، داوری بشیم، بلکه به خون عیسی مسیح آمرزیده بشیم و گناهای ما پاک بشه و بهشت برای خودمون بخریم به خون عیسی مسیح. چون من که فرزند خدا هستم، هرچی برای شما انجام دهم باعث بزرگی و جلال خدا خواهد شد. بله، نام مرا ببرید و هرچی لازم دارید بخواهید تا به شما عطا کنم. میگه هر چیزی در نام من بردین اگه به صلاح شما بشه، حتما به شما داده خواهد شد. فقط با ایمان دعا بکن هموطن. ای مسیحی که مسیحی هستی، با ایمان دعا بکن. هرچی هم این روزا کسی مسیحی بهای زیادی میده، تمام هیروین کسایی که تزریق میکنن، هیروین تزریق میکنن، تریاق میکشن، عکسی دیده بودیم که تمام خیابون همه فرش انداخته بودن، منقل گذاشته بودن، داشتن تریاق میکشتن. هیچ کس به اینا کاری نداره، ولی اگه تو نام عیسی مسیح رو ببری، تو اگه مسیحی بشی، نام خدای زنده رو ببری، تو رو میگیرن اعدام میکنن اگه تو خدا رو پرستش بکنی. اون کسی که تزریق میکنه، هیروین میکشه، اون آزاده، ولی چون تو نام خدا رو میبری و محبت خدا رو اعلام میکنی و اعلام میکنی که من پاک شدم در خداوند و خداوند میپرستم این خدای زنده رو، تو رو میگیرن اعدام میکنن. چون شیطان کارش همینه، بگیره، بکشه، ببره، بدزده، کار شیطان این است. اگر مرا دوست دارید آنچه میگویم اطاعت کنید. عیسی مسیح میگه اگه من دوست داری آنچه که میگم، به خیر صلاح شما دارن صحبت میکنم، اطاعت بکنید از حرفای من. و من از پدر درخواست خواهم کرد تا پشتیبان و تسلی بخش دیگری به شما عطا نماید که همیشه با شما بماند. که اسلامی ها اینه میگن که گفته که محمد بعدم میاد یا احمد بعدم میاد. نه، عیسی مسیح گفت که گوش بدین، شنوندو گوش بده. میگه من از پدر درخواست خواهم کرد تا پشتیبان و تسلی بخش دیگری به شما عطا نماید که همیشه با شما بماند. محمد همیشه با شما موند؟ نه، محمد مرد رفت. این روی خداونده. میگه وقتی به مسیح ما میاری، خداوند روی خودشو در تو میدمه، اون روی خودشو به تو میده که تو وسط اون رو بتونی هر دعایی بکنی اجابت بشه، برای مریض شفا بخوای شفا پیدا بکنه. این پشتیبان و تسلی بخش همان روی پاک خداست. این آیه رو میگیرن بالا پایین نمیخونن. اسلامی ها میگن دیدی اینجا عیسی مسیح میگی که بعدا من یه نفر میفرستم، یعنی همون محمد میفرستم. نه خیر، همچی چیزی نگو. گفت روی پاک خداوند رو
میفرستم برای شما که شما را با تمام حقایق آشنا خواهد کرد. مردم دنیا به او دسترسی ندارن چون در جستجوی او هستند. مردم دنیا به او دسترسی ندارن چون نه در جستجوی او هستند نه او را میشناسن. چون مردم عادی نمیشناسن که، نه عیسی مسیح را میشناسن نه روی خداوند دارن. چون بعضی جا میبینی یک گله آدم داره میره، شما همه دنبال اون میرن. قرار نیست که هر که هر طرف رفته همه هم دنبال رو اون باشن اون رای درست میره. نه، امکان داره منی که رای حقیقت دارم میرم همه هم منو ببینن رسوان بشم، اشکال نداره چون رای حقیقت دارم میرم. امروز به عیسی مسیح ایمان بیار هموطن من، تا بتونی بهشت تو بخری، تا بتونی از گناهانت آزاد بشی، تا بتونی آرامش در این دنیای پر از شریر داشته باشی. دوست دارم که ایرانی من هر روز آزاد باشه، دوست دارم که ایرانی من پاینده باشه، سربلند باشه در ایران، و دوست دارم که آیندهی نه دور بلکه خیلی نزدیک کشور من آزاد میشه. شما رو به خدا میسپرم تا هفته دیگر، بدرود تا درودی دیگر. مرسی که با ما نگاه کردید.